درود خدمت همه دوستان. امروز با یه پروژه بازسازی روبرو شدیم. گفتم که 0 تا 100 این بازسازی رو باهاتون در میون بذارم تا متوجه بشین که یه ساختمونی که میخواد بازسازی بشه بر برقش چه کارهایی باید بکنیم. بریم تا یه توضیحاتی راجع به این ساختمون بدم و چه کارهایی قرار بشه و بعد از اون کارهایی که انجام میدیم و مرحله به مرحله با هم دیگه پیش میریم. دوستان عزیز، این یه ساختمون دوبلکس هستش که قسمت نورپردازی ساختمون دوباره میخواد بازسازی بشه. کامل سقف میخواد تغییر بکنه. بریم داخلش نمایی از سقف بهتون نشون بدم. دوستان اینجا در ورودی هستش، جعبه مینیاتوری ساختمون و کلیدهای روشن خاموش که از در وارد میشه. ساختمون سقفش کامل هالوژن هست و نور مخفی. جنس سقف از رابیتس و گچ هستش. همینطور که مشاهده میکنید پر از هالوژن هستش و شیارهای نور مخفی. خب مالک از ما خواسته که این هالوژنا کاملا حذف بشن، نور مخفی هم همینطور، و تو این قسمت تو لاین وسط تقریبا یه برق میخوایم برای لاینر و سمت راست هم همینطور. سمت راست هم اینجا 3 تا لاین رو مشاهده میکنید. اینجا هم لاین وسط میخواد لاینر بخوره، صف کناف میشه و جای لاینر در میاد. در وهله اول ما باید هالوژنا رو باز بکنیم و سرخط ها رو پیدا بکنیم، چون همینطور که مشاهده کردید اینجا یه سری کلید داریم که قطعا برقش اومده بالا سر اولین هالوژنا و بعد سرخط ها از همدیگه جدا شدن. این قسمت هم کنار آشپزخونه یه سری کلید داریم که این کلید ها هم این قسمت رو پوشش میدن، که همینطور که مشاهده میکنید من اینجا یه سری از هالوژنا رو باز کردم. تو این قسمت یه مقدار از سرخط ها رو پیدا کردم و این یکی سوراخ هالوژن هم همینطور، یه مقدار از سرخط ها هم همینجاست. از اینجا برای نور مخفی ها توزیع شده برق و از اینجا هم برای خط هالوژن. من از اینجا سرخطایی که هالوژنایی که باز کردم از سمت آخرین هالوژن. به طور مثال ببینید داخل این هالوژن یه خرطومی اومده و 2 رشته سیم. اینجا میشه آخر مسیر ما. از هالوژنی که آخر مسیر هست شروع میکنیم و برمیگردیم. این سمت هم همینطور. این سوراخی که هالوژن نداره من بازش کردم و اینم آخرین مسیرمون بوده و سیمشو در آوردم از این یکی. همینطور که میبینید این یکی 2 تا خرطومی داره و همینطور به سمت عقب پیش میرم تا اینکه هالوژنا رو باز کنم و به سمت مسیر اصلیمون برسم که این سرخط ها هستش. همه سیما رو در میاریم که دیگه سیم داخل سقف نمونه و متوجه بشیم که سرخطمون رو از کجا میخوایم انتقال بدیم به جایی که برق رو لازم داریم. همینطور که گفتم تو این قسمت ما برای لاینر احتیاج داریم. لاینر فرض کنید که الان همین شیاری که تو وسط هستش این شیار لاینر باشه. میتونیم هم از سمت آخر لاینر یا از اولش بهش برق بدیم، فرقی نمیکنه. اینجا هم اول لاینر هستش.
بعد از اینکه سرخط‌ها رو کاملا جدا کردیم فقط میمونه سیمایی که از سمت کلید اومده توی سوراخ هالوژنا. همه سیما رو که در آوردیم، بعد میرسه نوبت این که از همین سرخط‌ها استفاده بکنیم و برق لاینرها رو انتقال بدیم. به غیر از لاینر به من گفتن که یه تعدادم از این هالوژن‌های دوبل مستطیل میخوره که البته هنوز نقشه‌ای به من ندادن و جای لاینر و هالوژن دوبل هنوز مشخص نیست. ولی خب ما باز میکنیم و سرخط‌ها میمونه تا اون موقع یه نقشه‌ای هم به من میدن و از روی نقشه جای دقیقش رو معلوم میکنیم. اگر هم نقشه ندادن، کنافکار باید بیاد سازه ها رو بزنه. بعد از اینکه سازه ها زده شد، اون موقع جای دقیق لاینرها رو به من میگه و من برقو میذارم برای لاینرها. همینطور که میبینید هالوژنا باز شده و نور مخفی ها هم از شیار نور مخفی در اومده. ما این کارو کردیم تا سرخط‌ها رو به دست بیاریم. همینطور که میبینید این کلیدا این پایینن و سرخطش هم توی نزدیکترین هالوژن هست. یه مقدار از سرخط‌ها رو هم توی هالوژن بعدی جمع آوری کردن که خب سرخط اصلی همونا هم میشه این یکی هالوژن. و اینجا هم که کلید پریزای ورودی ما بود، سرخطشون البته میتونست توی این یکی هالوژن که خیلی نزدیکتره در بیاد. ببینید دقیقاً بالای کلید پریزا بود، ولی توی این یکی هالوژن در اومده و به خاطر اینکه حجم سیم احتمالاً به این دلیل بوده، به این دلیل که حجم سیم بیش از حد نشه، مقداری از سرخط‌ها رو هم سربندیشون رو توی این یکی هالوژن جمع کردن که به این یکی نور مخفی‌ها و خط بعدی هالوژن‌ها نزدیکتر باشه. بعد از اینکه ما سرخط‌ها رو پیدا کردیم، هالوژن‌ها رو هم جمع کردیم، نوبت به این میرسه که نقشه رو روی سقف بکشیم. حالا به من یه نقشه حدودی دادن، البته نه روی کاغذ. مثلا اومدن اینجوری گفتن که بالای این میز یه لوستر میخوایم برای جزیره و این قسمت میخواد بشه لاینر، یه برق براش بذار. این قسمت میخواد بشه چراغای ریلی، یه برق براش بذار. اینجوری به من نقشه دادن که خب این نقشه زیاد دقیق نیستش. منتظر میشیم تا نقشه دقیق تری به ما بدن و روی سقف نقشه رو پیاده میکنیم. یعنی حالا با یه مداد یا یه اسپری رنگ جاهایی که میخوایم سیم داشته باشیم و برق بیاد علامت میزنیم که لوله های برقمون رو دقیقاً از همونجا خارج کنیم که بعدها خواستن نقشه رو اجرا بکنن، لاینر بزنن، مشکلی پیش نیادش.